یه شب سرد و معمولی بود توی روسیه که پلیس کشف عجیبی میکنه. کنار یکی از رودخونه‌های معروف و توریستی پلیس چند تا کوله پشتی پیدا میکنه که وقتی درشون رو باز میکنه میبینه داخلشون پر از اعضای بدن انسان. این کشف ترسناک باعث وحشت مردم شد و خیلی دلشون میخواست بیشتر بدونن که توی اعماق اون رودخونه چه رازهای دیگه ای نهفته است. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر بار اول دارید چهره منو میبینید و محتوای جنایی رو دوست دارید، خیلی خوشحال میشم که از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا وقتی من ویدیو جدید میذارم ازش مطلع شید. یه نکته کوچیکی راجع به پرونده امروز بگم، چون پرونده جدیدیه، خیلی تو زمان خودش، یعنی همین چند سال پیش پرحاشیه شد، در واقع خیلی اخبارش پیچید، اینجوری بگم بهتره. عکس ازش زیاده. من تمام تلاشم رو همیشه دارم که تمام عکس ها رو برای شما هم بذارم که تصاویر واقعی که از هر پرونده موجود هست رو ببینید. پس ممکنه امروز کمی چهره من رو کمتر ببینید، نمیدونم، حالا ببینیم که چقدر از این پرونده عکس پیدا میکنیم داخل ادیت. ولی من همینطوری داشتم نگاه میکردم، دیدم که از کاراکترها، از اتفاقها عکس زیاده. گفتم این نکته رو بهتون بگم. بریم سراغ پرونده و ببینیم ماجرا چیه. گفتیم پرونده توی روسیه در جریانه، توی سنت پیترزبورگ پرونده داره توی سال 2019 اتفاق میفته و ما هم میخوایم با یک خانومی آشنا به نام آناستازیا یاشنکو. آناستازیا 26 اپریل سال 95 به دنیا اومد. توی این خط زمانی که ما هستیم، یعنی سال 2019، 24 سال است. مادرش پلیس آفیسر بود، پدرش معلم بود، توی خانواده خیلی خوبی زندگی میکرد، بزرگ شده بود. یه برادر هم داشت. جو خونه بین هر 4 تا اعضای خانواده بسیار آروم بود. خیلی مادر و پدرش با محبت بودن و باعث شد که خود آناستازیا هم یاد بگیره که با محبت باید بزرگ شه، با محبت باید با اطرافیانش رفتار کنه. از همون دوران کودکی دختر بسیار کنجکاو، باهوش، پرشور و اشتیاقی بود. برخلاف خیلی از همسن و سالاش عاشق درس خوندن و مدرسه رفتن بود. از روزایی که باید میرفت مدرسه فرار نمی‌کرد. همیشه هم توی مدرسه دانش آموز نمونه‌ای بود و نمره‌های بالایی کسب می‌کرد. به این ترتیب با تلاش خودش و تشویق اطرافیانش، تشویق و کمک خانواده‌اش، توی دانشگاهی تونست رشته مورد علاقه‌اش یعنی تاریخ رو ادامه بده. آناستازیا قصد داشت به صورت اسپشیالایز علاقه‌اش رو دنبال کنه و توی آینده به عنوان یک تاریخدان مشهور شناخته شه. این گلش بود. توی دانشگاه به طور اختصاصی در زمینه تاریخ فرانسوی تحصیل می‌کرد و ریسرچ انجام میداد. آناستازیا و همکلاسیاش برای یادگیری بهتر درس خیلی وقتا رول پلی و نمایش اجرا می‌کردن. کاستوم شخصیت‌های برجسته تاریخ رو می‌پوشیدن، نقش آفرینی می‌کردن. این یکی از علاقه‌های بزرگ آناستازیا بود. توی دانشگاه هم شاگرد ممتاز بود. عملکردش توی کلاس از بقیه دانشجوها خیلی بهتر بود. پس رفته رفته به عنوان دستیار استاد انتخاب میشه. حالا استادش کی بود؟ استادش یک آقایی بود به نام اولگ ساکالوف. اولگ توی این تایملاین، یعنی توی سال 2019 چند سالشه؟ 63 سالشه. یه ذره از اولگ براتون بگم. اولگ توی 9 جولای سال 56 به دنیا اومد. توی سال 1979 توی رشته فیزیک و مهندسی فارغ التحصیل شد، اما به تاریخ تغییر رشته داد و توی سال 91 از تز دکتراش دفاع کرد. اولگ توی فیلد هیستوری جزو بهترین ها بود. ریسرچ ها و مقالات زیادی به اسمش ثبت شده بودن. چند کتاب نوشته بود. به زبان فرانسوی ترجمه شده بودن این کتابا و براشون کلی هم جایزه برده بود. ارتباط آناستازیا و اولگ مثل هر دانشجو و استاد دیگه‌ای شروع شد. بسیار ارتباط نرمالی بود اوایل. با هم زیاد صحبت می‌کردن در رابطه با بحث‌هایی که مربوط به تاریخ، خیلی گفتگو می‌کردن، کتاب‌های تاریخی رو با هم معرفی می‌کردن، تفسیر می‌کردن، مطالعه می‌کردن.
و وقتی که اولگ میبینه آناستازیا به تاریخ خیلی علاقه داره، گفتیم به عنوان دستیار انتخابش میکنه و خب آناستازیا هم باید توی کارهای کلاس به اولگ که استادشه کمک کنه. تا اینجا همه چیز نرماله. اما کم کم این ارتباط آناستازیا با اولگ به عنوان اینکه فقط اسیستنسش باشه و توی کارها کمکش کنه و با هم راجع به تاریخ و اینجور چیزا صحبت کنن و توی محیط دانشگاه هم رو ببینن، خارج شد از اون حالت پروفشنالش در اومد و الان دیگه خارج از ساعات درس و دانشگاه هم با هم سر دیت میرفتن. متوجه شدن که ما نقاط مشترک زیادی با هم داریم. هر دوتامون عاشق هیستوری هستیم. اولگ داستانهای تاریخی زیادی برای شیر کردن با آناستازیا داشت و آناستازیا هم تشنه تاریخ بود. میتونستن ساعتها بدون اینکه خسته بشن با هم صحبت کنن. از طرف دیگه هر دوشون به رول پلی خیلی علاقه‌مند بودن. اولگ توی رول پلی ها همیشه نقش ناپلئون امپراتور فرانسه رو بازی میکرد و این خیلی برای آناستازیا جذاب بود. اولگ به این رول پلی ها اهمیت خیلی زیادی میداد. پول زیادی هم براشون خرج میکرد. خودش ایونت برگزار میکرد، کلی مهمون دعوت میکرد، کاستوم تهیه میکرد، حسابی تدارکات میدید تا نمایش دقیق و با دیتیلز کامل اجرا شه. حتی برای اینکه رول پلی بیشترین شباهت رو به سالهای 1800 داشته باشه، توی فضای باز اینها رو انجام میداد تا امکان اسب سواری هم داشته باشن. اولگ تحصیلاتش هم به طور تخصصی در زمینه تاریخ فرانسه بود و با کاراکتر ناپلئون به معنای واقعی ابسست بود. میشه گفت که این کاراکتر رو میپرستید. توی خونش پر از مجسمه ها، تندیس ها و تابلوهای ناپلئون بود. تا اینجا همه چیز نرماله، هیچ اشکالی نداره آدم به یک شخصیتی، حالا شخصیت تاریخی یا فیلم یا هر چیزی علاقه پیدا کنه. اما تا زمانی که این علاقه از حد و مرز خودش خارج نشه و به یک وسواس تبدیل نشه، که خب متاسفانه برای اولگ تبدیل به یک وسواس شد. اولگ از مرزهای واقعیت عبور کرده بود، بیش از حد معمول توی نقش‌هایی که می‌خواست ایفا کنه تو رول پلی هاش غرق شده بود، فرو رفته بود. حتی وقتی دیگه رول پلی هم بازی نمی‌کردن، توی دنیای معمولی، تو زندگی عادی و روزمره‌اش هم غرق شده بود تو اون نقشا. فکر می‌کرد که واقعا یک لیدره توی دنیا و از بقیه می‌خواست که من رو اعلی حضرت صدا کنین، که خب خیلی ها نمیتونستن این موضوع رو قبول کنن. از نظر بقیه، از نظر خیلی از اطرافیان اولگ، این کارش به خاطر شخصیت نارسیسیستش بود. خودش رو همیشه یک سر و گردن از بقیه بالاتر میدونست و انتظار داشت که تمام آدم‌ها گوش به فرمانش باشن، هر چی میگه رو گوش کنن و یه اعلی حضرت هم بهش بچسبونن. حالا درسته که خیلی ها اعلی حضرت صداش نمی‌کردن، درسته که خیلی ها جلوش تعظیم نمی‌کردن، اما به معنای واقعی خیلی ها اون رو به عنوان رهبر میدونستن و میگفتن که درسته اولگ ذره زیاده روی داره توی مباحث تاریخی و خواسته هایی که از اطرافیانش داره، اما رهبر خوبیه و ما به عنوان یک شخص تحصیل کرده، به عنوان یک کسی که واقعا لایق رهبریه، بهش خیلی احترام میذاریم و البته این احترام رو هم از سمت اکثریت به خصوص توی جامعه دانشگاه و دانشجوها داشت. همه ازش به عنوان یک استاد بسیار وظیفه شناس با پشت کار و مورد احترام و اعتماد یاد میکردن. اما این چهره‌ایه که اولگ توی پابلیک به بقیه نشون داده، از خودش توی فضای عمومی منتشر کرده و شخصیت واقعیش 180 درجه متفاوت‌تر از اون چیزی بود که بقیه بتونن فکرشو بکنن. اولگ اون استاد بی‌نظیری که همه فکر می‌کردن نبود. توی محیط کارش با دانشجوها غیر حرفه‌ای رفتار می‌کرد. پاشو از روابط معمولی استاد دانشجویی بسیار فراتر می‌برد و به شاگرداش تحمیل می‌کرد که باید باهاش وارد روابط عاطفی و جنسی بشن. مثلا یه بار دانشجوها رو به یه مراسم شام دعوت کرده بود تا با تاریخ‌دان‌ها و پروفسورهای تاریخ دیدار داشته باشن. خیلی از دانشجوها هم از این فرصت عالی که براشون پیش اومده بود استقبال کردن و مشتاقانه رفتن. بعد از این مراسم اولگ به زور یکی از دانشجوها رو بوسید. این خانم دلش نمیخواست اولگ رو بوس کنه، اصلاً تمایل نداشت، اما خب میگم اولگ رسما به زور خودش رو انداخت روی این دانشجو و بوسیدش. بعدها این خانم میگه من دلیلی که شکایت نکردم و مجبور شدم تن بدم به این کار، ادامه بدم، یعنی هیچ حرفی نزنم دیگه توی اون محیط، این بودش که میدونستم اولگ این چه اسمی آخه تو داری؟ اولگ. به هر حال میدونستم که اولگ بسیار مرد با نفوذ و پرقدرتیه.
میدونستم اگرم بخوام شکایتی کنم به هیچ جایی نمیرسم، چون همه رو سر و اسم این آدم قسم میخورن. به علاوه اینکه این آدم همچنان استاد من بود و دلم نمیخواست میونم باش بد باشه، به خاطر اینکه من هنوز باش کلاس داشتم. چند سال پیشم اولگ با یکی از دانشجوهاش وارد یک رابطه جدی شده بود، اما این خانم سریع متوجه رد فلگز شده بود از اولگ و به سرعت ازش جدا شده بود. خودش این رابطه کشیده بود کنار. چرا؟ اولگ کل زندگی این خانم رو می‌خواست کنترل کنه. براش تعیین می‌کرد چطوری باید لباس بپوشی، کجاها باید بری، کجاها نباید بری، با چه کسایی باید در ارتباط باشی و با چه کسایی اصلا نباید ارتباط برقرار کنی. حتی به این خانم دستور داده بود، رسما دستور نه که ریکوست، دستور داده بود که هر وقت منو میبینی باید به هم سلام نظامی کنی. تا اینجا این خانم داشت همه اینا رو تحمل میکرد. میگفت اوکی شخصیتش اینه دیگه، اما اونجایی خسته شد و کشید کنار که ابیوزهای فیزیکی اولگ به این خانم شروع شد. این خانم صبرش تموم شد، از اولگ جدا شد و بعد از جدایی تازه فهمید اولگ متأهل بوده و خیلی ناراحت شد. اولگ چندین و چند بار با این خانم تماس گرفت، درخواست کرد که بیا رابطه رو ادامه بدیم، اما این خانم اینطوری بود که what the fuck، من تازه فهمیدم تو متأهلی و من دوست ندارم وارد زندگی مشترک تو با یک کس دیگه ای بشم. یعنی این تأهل رو که فهمید دیگه شده که مهر تاییدی روی این که تمومه، من دیگه نمیخوام با تو توی رابطه باشم. میخوای بزنت خیانت کنی، برو خیانت کن، ولی نه با من. دانشجوها به خاطر رفتارهای غیر حرفه‌ای اولگ ازش بارها و بارها به دانشگاه و حتی پلیس شکایت کرده بودن. اما اگر فکر کردید پیگیری صورت گرفته، کاملا اشتباه میکنید، چون اولگ جایگاه بسیار محترمی توی جامعه داشت و البته از همین موضوع هم داشت شدیداً سوء استفاده میکرد. میدونست که دانشجوها دستشون به هیچ جا بند نمیشه، میدونست که کارشون پیش اون گیره و به خاطر سن کمشون هم خیلی آسیب پذیر هستن. وقتی یه زنی میخواست ازش جدا شه، اون به شدت اون خانم رو تنبیه فیزیکی و یا روانی میکرد، کتکش میزد، بهش تعرض کلامی میکرد. دانشجوها از نحوه تدریس و کلاس‌هاش هم راضی نبودن و میگفتن که درس رو نامفهوم و گنگ ارائه میده، خیلی داد میزنه یا خیلی وقتا بی‌دلیل تون صداشو بالا میبره، باعث میشه که ما اصلا نتونیم درس رو درست یاد بگیریم. با چنین رفتاری، با چنین شرایطی یادگیری توی کلاس‌های این استاد واقعا برامون سخته. ولی خب کو گوش شنوا، دانشگاه اینجوری بود که نه ما بهترین استاد رو برای شما انتخاب کردیم. اولگ منت به سر ما گذاشته داره توی این دانشگاه تدریس میکنه. اولگ توی انتخاب پارتنر یه سری معیارهای خاص داشت. مثلا اینکه دوست دخترش حتما باید شبیه همسر ناپلئون جوزفین می بود و ما دوباره برگردیم به آناستازیا. آناستازیا هم به لحاظ ظاهری خیلی به جوزفین شباهت داشت. مثل جوزفین لاغرندام بود، موهای قهوه‌ای داشت، میمیک صورتش به طور کل شبیه جوزفین بود. این ارتباط رو با همدیگه دارن تا زمانی که آناستازیا از دانشگاه فارغ التحصیل میشه و حالا که دیگه از اون دانشگاه اومده بیرون، رسما با هم وارد یک رابطه بسیار بسیار صمیمی‌تری شدن. خانواده، دوستها و اطرافیان آناستازیا رد فلگ های اولگ رو دیده بودن و بارها به آناستازیا هشدار داده بودن که ببین این آدم لقمه دهن تو نیست، این آدم خیلی وضعیتش خرابه. درست استاد دانشگاه، درست پروفسوره، ولی پروفسور گوزوییه و واقعا نباید باش وارد رابطه بشی. اما با وجود تمام این هشدارها، آناستازیا نمیخواست این رد فلگز رو ببینه. دوست داشت ریلیشنشیپ رو ادامه بده. حالا یا انکار میکرد و یا اینکه انقدر از شخصیت اولگ خوشش اومده بود که پیش خودش میگفت اشکال نداره، حالا یه سری باگ داره ولی من عاشق این آدمم. فراموش نکنیم که اشخاصی با شخصیت اولگ بسیار راحت میتونن ذهن اطرافیانشون رو کنترل کنن. این رو هم در نظر بگیریم، اولگ تحصیل کرده بود، توی کارش بسیار مرد موفقی بود، وجهه اجتماعی خوبی داشت، خوب بلد بود چطور با بقیه فلرت بکنه، خانوم‌ها رو خیلی خوب جذب خودش میکرد، خوش صحبت بود. خب اصلا یکی از اصلی ترین تالنتاش حرف زدن بود. و نه تنها آناستازیا، بلکه ممکن بود هر زن دیگه‌ای دوست داشته باشه باهاش در ارتباط باشه. یه چند وقت بزنیم جلو و اولگ از آناستازیا میخواد که به آپارتمانم موو کن تا با هم زندگی کنیم. از اون تایم به بعد آناستازیا توی تمام ایونت هایی که اولگ برگزار میکرد رسما به عنوان دوست دخترش شرکت میکرد، مثل جوزفین لباس میپوشید و اگر خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، شده بود عروسک خیمه شب بازی اولگ. هر چیزی که اولگ دوست داشت رو میپوشید، هر آرایشی که اولگ دوست داشت رو میکرد و هیچ اراده‌ای توی ظاهر و پوشش و رفتار خودش نداشت. تمام کنترلش دست اولگ بود. متاسفانه بعضی وقتا سری کامنت هایی که ازتون میگیرم زیاد برای من مینویسید که مثلا توی این کیس مثال میزنم،
یعنی چی؟ مگه خر بود آناستازیا؟ خب چرا هر چیزی که اولگ بهش میگفت و انجام میداد؟ ببینید ما وقتی میگیم طرفدار ظاهر و زندگی آناستازیا رو کنترل میکنه، منظورمون این نیست که با شلاق وایساده داره کتکش میزنه و میگه بپوش این رنگی بپوش، اینو بپوش، این شکلی برو. نه، این آدم‌ها بسیار ریز شما رو کنترل میکنن، جوری که شما نمیفهمی تحت کنترلشون هستی، ولی هستی. مثال میزنم، وقتی که آناستازیا یه لباسی میپوشید و اولگ اون لباس رو دوست نداشت، نمیگفتش که این چیه پوشیدی؟ برو الان عوضش کن وگرنه شلاقت میزنم. یه جوری خیلی با سیاست ذهن آناستازیا رو دستکاری میکرد که بدکی نیست، ولی اگه من جای تو بودم این لباسو نمیپوشیدم. ببین این یکی لباس خیلی بیشتر بهت میاد، اینجوری حرف بزنی خیلی متین تری، اینجوری رفتار کنی خیلی قشنگ تری و از این قبیل رفتار. گفتیم خانواده و دوستای آناستازیا بسیار با این رابطه مخالف بودن، اما تو تمام اینا مادر آناستازیا از همه بیشتر با این ریلیشنشیپ مخالف بود. خب فراموش نکنیم هم پلیس بود، میدونست که کی سرش به تنش میارزه یا نمیارزه. بارها سعی کرده بود دخترش رو راضی کنه که ببین تو باید از اولگ جدا شی، از نظر من این رابطه فقط و فقط تهش بن‌بسته. تازه توی بهترین حالت اگر که یه اتفاق بدی برات بیفته چی؟ میگفت اولگ 39 سال از تو بزرگتره، بهتره با یک کسی همسن و سال خودت بری توی رابطه. و علاوه این که اولگ واقعا مرد کنترلگریه، ما تو رو مثل پر قو بزرگ کردیم، ما که مادر و پدرت بودیم هیچ وقت تلاش نکردیم تو رو کنترل کنیم و الان یه مردی که 39 سال از تو بزرگتره اومده و داره کنترل تمام رفتارها و زندگی و لحظه های تو رو میگیره دستش. اما با وجود تمام مخالفت‌های اعضای خانواده‌اش، مخالفت‌های دوستاش و اطرافیانش، همچنان توی اون رابطه مونده بود، چون اولگ هر روز ذهنش رو دستکاری می‌کرد. حرف‌های قشنگ بهش می‌زد، هر جا می‌دید رفتاری نشون داده که میتونه حرف‌های اطرافیان آناستازیا رو تایید کنه، سریع روشش رو عوض می‌کرد. جوری میشه که آناستازیا به مادرش میگه از رابطم خوشحالم و حتی اولگ قراره توی آینده نزدیک به این پیشنهاد ازدواج بده. و البته این رو هم باید بگیم آناستازیا به طور مقطعی از توجهی که از سمت اولگ دریافت میکرد احساس رضایت و خوشحالی میکرد. اون اوایل به خاطر موقعیت اجتماعی اولگ شاید حتی اگر ابیوزی ازش میدید سعی میکرد نادیده بگیره. اما خب اولگ هم قرار نیست همیشه توی همین خط بمونه، توی همین رفتار بمونه و قطعاً اون هویت و ماهیت واقعیش رو نشون میده. آناستازیا کم کم ارتباطش رو با خانواده و دوستاش کامل قطع کرد و اینا همه به خاطر کنترلگری هایی بود که اولگ روش داشت. یه سری محدودیت براش گذاشته بود. همش راجع به خانواده و اطرافیان و انتخاب های آناستازیا با عنوان مثلا دوستایی که انتخاب کرده بود بد حرف میزد، ذهنش رو شستشو میداد و آناستازیا رو به این باور رسونده بود که آره واقعا همه آدمای اطراف من آدمای به درد نخوری هستن و اولگ تنها کسیه که خیلی خوبه. متاسفانه آناستازیا توی سن کمی با اولگ آشنا شده بود. خیلی راحت اولگ میتونست ذهنش رو دستکاری کنه و خبر نداشت که قراره به وحشتناکترین شکل ممکن از اعتمادش سوء استفاده بشه. بریم به 9 نوامبر سال 2019. صبح زوده، در واقع صبح خیلی زوده، یعنی هنوز خورشید طلوع نکرده، هوا هنوز تاریکه، شهر توی یک سکوت و آرامشی فرو رفته و اکثر آدم‌ها توی خونه‌هاشون خوابن به جز بعضی آدمایی که حالا یا خیلی سحرخیزن یا به خاطر کارشون باید خیلی زود بیدار شن و یا افرادی که شیفت شب کار میکنن. یکی از این آدم‌ها که صبح به این زودی بیدار بود و داشت توی خیابون راه میرفت آقایی بود به نام ازویان راننده تاکسی بود و برای اینکه یک بریکی به خودش بده و حالا دیگه مسافری هم نبود اون موقع صبح، نزدیک یک رودخونه ای وای میسه، ماشین میزنه کنار، پیاده میشه، شروع میکنه کنار اون رودخونه یه نخ سیگار کشیدن که حالا هواش عوض شه. این رودخونه یک رودخونه معروفی بود به اسم رودخونه مویکا که اتفاقا خیلی از توریست ها هم میان از این رودخونه دیدن میکنن و اینا. همون موقع که داشت سیگار میکشید توی سکوت روز صدای فریادهای گوشخراشی رو میشنوه که از پایین رودخونه داشت کشیده میشد. این آقای حالت پل مانندی وایساده بود، نگاه میکنه میبینه یک مردی توی رودخونه افتاده و اون مرد کی بود؟ اولگ بود. اولگ وحشت کرده بود و شبیه یک آدمی هم بود که خیلی درانکه، خیلی مسته و فریاد میزد، داشت از این آقا کمک میخواست و در حال کمک خواستن بهش حرف عجیبی میزد. میگفت بیا پایین، خواهش میکنم بیا کمکم کن، ولی نیروی پلیس رو خبر نکن.
اسپین اول میگیره که واقعا بره به این آقا کمک کنه، ولی نگاه میکنه میبینه اولا ارتفاع زیاده، باید بره از اون ور دور بزنه، مثلا بره داخل رودخونه. بعدم اینکه هوا سرده، آب سرده، من چطوری توی دمای پایین آب رودخونه بیام و به تو کمک کنم؟ ممکنه من هم جونم رو از دست بدم، من عمق این رودخونه رو نمیدونم چقدره. پس برخلاف صحبت‌های اولگ که گفته بود بیا به من کمک کن ولی پلیس رو خبر نکن، میره و پلیس رو خبر میکنه. بعد از چند دقیقه امدادگرا از راه میرسن، اولگو از رودخونه بیرون میارن، اما متوجه میشن که رفتار و حالتهای اولگ بسیار مشکوکه. یه کوله پشتی همراهش بود، یه کوله پشتی مشکی که به شدت وزنش سنگین بود. 2 سوال توی ذهن امدادگرا پیش اومده بود. 1، چرا اولگ توی اون ساعت از شبانه روز و توی سرمایه شدید زمستون داشت کنار رودخونه پیاده روی میکرد یا داخل رودخونه شنا میکرد؟ 2، چه چیزی داخل اون کوله پشتیه که اینقدر سنگینش کرده و باعث شده که اولگ اونجوری محکم نگهش داره؟ تو اگه برای پیاده روی اومده بودی چرا با یه کوله پشتی به این سنگینی میخوای پیاده روی کنی؟ اولگ قطعاً داشت یه چیزی رو مخفی میکرد. در نهایت یکی از امدادگرا تصمیم میگیره زیپ کوله پشتی رو باز کنه و محتویات کوله رو ببینه و وقتی این کارو میکنه مات و مبهوت به معنای واقعی اسپیچلس میشه. توی کوله پشتی 2 دست انسان پیدا میکنه. حالا دیگه الان این یه عملیات نجات ساده نبود، بلکه پایه عملیات پلیسی برای رسیدگی به پرونده قتل در میون بود. اولگ زیاد با پلیس صحبت نمی‌کرد، اصلا کلاً زیاد حرف نمی‌زد و آفیسرها می‌خواستن بفهمن که این دست‌ها متعلق به کیه. از اونجایی هم که توی اکثر پرونده‌های قتل قربانی‌ها پارتنر و یک شخص نزدیک به اون شخص قاتل هستن، پلیس توی این پرونده هم همین احتمالو داد. رفت دنبال پارتنر اولگ. خب میبینه زن و بچه‌اش که سر جاشون صحیح و سالمن و میفهمه اوکی اولگ یک دوست دختری داشت که با هم زندگی می‌کردن. خب پس الان حد زده میشه که این دست‌ها متعلق به آناستازیاه، اما بقیه بدنش کجاست؟ پلیس شروع میکنه به مدت 2 روز رودخونه مویکا رو گشتن تا شاید بتونه بقیه اجزای بدن آناستازیا رو پیدا کنه و این جستجوها هم نتیجه داد، به خاطر اینکه پاها و بالاتنه جسد رو میتونن پیدا کنن و همه اینا متعلق به آناستازیا بود. حالا پلیس الان داره میگرده دنبال بقیه اعضای بدن آناستازیا، مثلا یکی از اصلی ترین چیزها سرش بود، سر آناستازیا هنوز پیدا نشده و اسکلت یه مردی هم از توی رودخونه پیدا میکنن و میکشن بیرون. متاسفانه چون مدت زیادی بود اسکلت این مرد توی رودخونه رها شده بود و تجزیه شدیدی براش اتفاق افتاده بود، هرگز نتونستن هویتش رو شناسایی کنن. ولی دید مردم نسبت به این رودخونه خیلی دارک شده بود. میدونید شبیه یک رودخونه شده بود که انگار هر کسی میزنه آدم میکشه میاد جسد رو توی رودخونه رها میکنه و میره و تازه داره گنده این موضوع در میاد. همچنان اینجا اولگ صحبت نمیکنه با پلیس و پلیس میگه اوکی دشواری نداریم، اینجا دوربین داریم ما توی این مناطق. میرن سراغ دوربینا و میبینن بله توی دوربین ها کاملا مشخصه که اولگ توی 1 ساعتی با چند تا کوله پشتی توی اون مناطق راه رفته و اومده داخل رودخونه و تلاش داشته که مثلا حالا این اعضای بدن رو ناپدید کنه توی آب. تازه اینجا اولگ شروع میکنه اعتراف کردن، میگه که آره من آناستازیا رو که دوست دخترم بود به قتل رسوندم. پلیس وقتی با خانواده آناستازیا صحبت میکنه میفهمه که آناستازیا از روز اولی که وارد رابطه با اولگ شده تحت خشونت و دردهای زیادی بوده، اما خب بنا به خیلی از دلایلی که عقب‌تر گفتیم این رابطه ادامه پیدا کرده بود. یکی از چیزهای عجیبی که خانواده آناستازیا میگن و میخوام براتون تعریف کنم. 2 روز قبل از کشف جسد آناستازیا، یعنی 7 نوامبر سال 2019، آناستازیا با برادرش تماس گرفته بود و با گریه و ناراحتی براش تعریف کرده بود که به اولگ گفته میخوام برم جشن تولد یکی از دوستام و اولگ بسیار مخالفت کرده و در نهایت هم توی اون مخالفت و دعوایی که کردیم من رو شدیداً کتک زده. خانواده آناستازیا میدونستن که رابطه بین این کاپل پیچیده است و به خاطر تفاوت سنشون ممکنه گاهی دچار اختلاف نظر بشن، اما نمیدونستن شرایط آناستازیا این همه بحرانی آناستازیا داره کتک میخوره، شکنجه فیزیکی و روانی میشه توی این رابطه. و خب همونطوری که گفتم تازه که این موضوع رو میفهمن، شدت کنترلگری و ابیوز هایی که توی آناستازیا بهش میشد تازه کی میفهمن 2 روز قبل از اینکه به قتل برسه.
حالا دوباره برگردیم به همون تماسی که آناستازیا با برادرش داشت و داشتون داستان رو تعریف میکرد. چند دقیقه بعد از تماس اول دوباره با برادرش تماس میگیره، میگه که دعوامون تموم شده، اوضاع آروم، نگران نباش، اما احساس میکنم لحن اولگ خیلی رباتیک و مصنوعی به نظر میرسه، حالتی که انگار جمله‌هاشو از قبل حفظ کرده. در واقع مشاجره و دعوا بین این دو نفر تموم نشده بود از نظر اولگ. اولگ فقط آناستازیا رو مجبور کرده بود که به خانواده‌اش زنگ بزنه و به دروغ بگه که همه چیز بینمون خوبه تا خانواده‌اش خیالشون راحت شه، یه وقت اقدامی نکنن و اولگ بتونه کارهای دارکی که میخواد انجام بده رو بده. از اونجایی که اولگ توی نمایش‌های مختلف تاریخی زیاد نقش بازی می‌کرد و گفتیم خیلی علاقه داشت به رول پلی، خیلی علاقه داشت به کاستوم‌های مختلف، توی خونش هم یک عالمه سلاح مختلف برای این نقش‌ها نگه داشته بود. اون روز هم وقتی دعواش به آناستازیا زیاد میشه، یه دونه از همون تفنگ‌ها، اسلحه‌هایی که روی دیوار به حالت تزئینی آویزون کرده بود رو برمی‌داره و به سمت آناستازیا میگیره و شلیک میکنه. ولی آناستازیا با گلوله اول جونش رو از دست نداده بود، پس جمعاً 4 بار به آناستازیا شلیک میکنه تا خیالش راحت میشه که اوکی مرده. بعد جسد رو میبره توی اتاق خوابش و زیر تخت قایم میکنه. اولگ تو فکر این بود که چطوری از شر جسد خلاص شم و هیچ مدرک جرمی از خودم باقی نذارم و پرونده آناستازیا مفقودی باشه، اینجوری باشه که بگیم که یه روز از در رفته بیرون و دیگه هم نیومده و هیچ انگشت اتهامی به سمت من نیاد. برای از بین بردن جسد آناستازیا اصلا هم عجله نداشت. یعنی خیلی شخصیت کول و چیلی داشت، انگار که داره یه روز در میون آدم‌ها رو میکشه و جسدشون رو زیر تخت قایم میکنه. 24 ساعت تمام جسد آناستازیا رو زیر تختش قایم کرده بود، رها کرده بود و به زندگی معمولیش داشت ادامه میداد. کار عجیب بعدی که میکنه فردای روز قتل بود. فردای روز قتل مهمونی میگیره، دوستاش رو دعوت میکنه توی خونش، با هم مشروب میخورن، مست میکنن، میزنن، میرقصن. این در حالیه که جسد دوست دخترش توی اتاق خواب زیر تخت مخفی شده. مهمونی اون شب تموم میشه و تازه اونجا اولگ به ذهنش میرسه که اوکی، من باید جسد آناستازیا رو اینجوری از بین ببرم که تیکه تیکش کنم. اینطوری راحت تر میتونم اجزای بدنش رو گم و گور کنم. میره یه چاقو و اره برمیداره، شروع میکنه جسد رو تیکه تیکه کردن و هر کدوم از اعضای بدن رو توی یه کوله پشتی، همون کوله پشتی مشکی که گفتیم عقب‌تر، جاساز میکنه. بعد تصمیمش این بود که این کیفا رو ببره توی رودخونه این مویکا رها کنه و دیگه حالا هر کسی هم پیدا کرد اگر اجزای بدن آناستازیا رو، خب یکی کشته دیگه، من که نبودم. دوربینایی که موجود بود توی اون منطقه رودخونه اولگو نشون میده که داره چند تا کیفو میندازه پایین. اول کیفی که پاهای آناستازیا داخلش بود و میندازه پایین، بعد میره اون کیفی رو میاره که بالا تنه توش قرار داشت، برمیگرده و اونا رو میندازه پایین. وقتی میخواست آخرین کیف، یعنی کیفی که دستهای آناستازیا داخلش بودن و بندازه توی آب، تعادلش رو از دست میده و خودش هم میفته، چوس میشه، میفته تو رودخونه. نیروهای پلیس میرن داخل آپارتمان اولگ تا کامل خونش رو بگردن و اتفاقاً بقایای جسد آناستازیا رو هم اونجا تو خونش پیدا میکنن، از جمله سر آناستازیا. سرش توی یک کیسه‌ای بود و خیلی وحشتناکه. به اولگ میگن پشیمون نیستی این کارو کردی توی بازجویی‌ها و میگه که واقعیت من میخواستم از قانون فرار کنم، میخواستم کاستوم ناپلئون رو بپوشم و برم به یک قلعه پیترن پاول، یک قلعه‌ای که میشه گفت یکی از جاذبه های گردشگری روسیه است. برم اونجا با اون کاستومی که تنم کرده بودم وایسم و جلوی مردم خودکشی کنم. حالا نمیتونستی معمولی بری وایسی خودکشی کنی، دور از چشم مردم خودکشی کنی، حتما باید خودکشی با فیسان چوسان باشه. که خب حالا این کارم نکرده. اما انگیزه اولگ چی بود و چرا دوست دخترش رو به قتل رسوند؟ چون به گفته خودش آناستازیا رو نمیتونست با کسی شیر کنه. مالک آناستازیا بود. میگه که من دوست نداشتم آناستازیا با آدم‌های مختلف رفت آمد کنه. دوست نداشتم تو مهمونی‌های مختلف بدون من حضور پیدا کنه. ممکن بود اونجا کس دیگه‌ای رو ببینه، باش آشنا شه و آناستازیا کامل متعلق به من بود. دوست نداشتم این اتفاق بیفته. در ادامه میگه آناستازیا بدون اینکه به حرفش فکر کنه اون روز یک حرف بدی راجع به یکی از دخترهای من زد و من اصلا از این حرفش خوشم نیومد و من اتفاقا برای دفاع از خودم مرتکب قتل شدم، به خاطر اینکه آناستازیا کسی بود که
اول همه دست به خشونت زد. با یه چاقو افتاده بود دنبالم، میخواست به من حمله کنه و من در اثر فرار کردن مجبور شدم که تفنگو بردارم و شلیک کنم. اما هم شخصیت خود اولگ و هم شخصیت آناستازیا این رو داره به نیروی پلیس 100% اثبات میکنه که حرفهای اولگ چرت و پرته. وقتی که پلیس با خانواده آناستازیا صحبت میکنه، خانواده‌اش میگن که آناستازیا اصلا زنی نبودش که خشونت نشون بده. میگن ما به ندرت صدای داد و بیداد یا فریاد آناستازیا رو، صدای بلندش رو کلا شنیده بودیم. یک زنی بود که بسیار شخصیت آرومی داشت. محال بود که بخواد تو اوج عصبانیتش حتی چاقو برداره و با چاقو قصد جون یک نفر رو بکنه. مخصوصا دوست پسری که خیلی عاشقشه، مخصوصا اولگی که با تمام این ابیوزهایی که روش میکرد همچنان دوستش داشت. یه سری ارزیابی‌های روانشناختی روی اولگ انجام میدن و مشخص شد که به لحاظ عقلی سالمه و میتونه توی دادگاه حضور پیدا کنه. زمان قتل هم حتی نسبت به کارش کاملا آگاه بوده و با آگاهی کامل این قتل و تیکه تیکه کردن اعضای بدن رو انجام داده. توی دیسمبر 2020 اولگ به جرم قتل آناستازیا محاکمه‌هاش آغاز شد. توی دادگاه گفت که آناستازیا براش پارتنر فوق‌العاده‌ای بوده و همیشه باهاش رفتار خوبی داشته، اما انگار اون شب تبدیل به یک هیولا شده بود و شخصیتش از این رو به اون رو شده بود. آناستازیایی که هیچ وقت توی زندگیش خشم از خودش نشون نداده، یهو اون شب اینجوری شده. اوکی، تو راست میگی. بهش میگن خب دقیق وقایع رو برای ما تعریف کن. میگه نه دیگه، من که یادم نمیاد، من اون شب خیلی مست بودم. در ادامه توی دادگاهش میگه بعد از قتل از شدت عذاب وجدان و حس گناهی که بهم دست داده بود دلم میخواست جون خودم رو بگیرم که عقب‌ترم بهتون گفتم، اما نتونستم بلافاصله این کارو بکنم و احساس کردم به زمان نیاز دارم. اوکی، برای همین پارتی گرفتی؟ به هر حال احتمالاً تو همون تایم بوده که یه راه چاره برای خودش پیدا کرده و گفته که اوکی بذار این کارو میکنم، جسد آناستازیا رو تیکه تیکه میکنم، از بین میبرم، شاید اصلا گیر نیفتم. خب ما میدونیم که اولگ مرد پولدار و ثروتمندیه، پس بهترین وکیل‌های شهر رو برای خودش هایر کرد. آلردی به قتل دوست دخترش اعتراف کرده بود، پس وکلاش نمیتونستن بیان انکار کنن، بگن نه این کار رو اولگ نکرده. اما تلاش وکلاش این بود که کمترین مجازات رو اولگ بگیره. فکر میکنید وکیلش توی دادگاه چه درخواستی میده؟ میگه به اولگ 8 سال زندان بدید، که خب طبیعتاً با این درخواست مخالفت شد. اما فکر نکنید حکمی که در نهایت بهش میدن لذت بخشه و قرار نیست ما رو ناراحت کنه. اولگ رو به 12 سال و نیم زندان محکوم کردن که برای چنین جنایت خشنی واقعا مجازات بسیار کمیه. با این حساب اولگ توی می سال 2032 میتونه از زندان آزاد شه. من زیاد دیدم توی پرونده هایی که مربوط به استرالیا هست، خیلی وقت میاد مثلا میگید که چقدر حکماشون ناعادلانه بوده، ولی حالا روسیه رو ندیدید. میخوام بهتون یه چیزی بگم. سیستم قضایی روسیه با کشورهای دیگه تفاوت‌های زیادی داره. مثلا مجازات قتل بین 12 تا 20 سال زندانه و فقط برای یه سری از کیس‌های واقعا خاص ممکنه حبس ابد بدن، مثل یه قاتل سریالی که با هم چند وقت پیش بررسی کردیم. خب مثلا به اون حبس ابد یا اعدام داده بودن یا آدم نیستی، همچین چیزی دیگه. اونم میدونید اون همه آدم کشته بود، یعنی تو روسیه اینطوریه که اگه یه نفر رو کشتی حالا یه چند سالی میافتی زندان هم که نیست، واقعا هتل، حالا بهتون میگم چرا، و بعدش میتونی راحت بیای بیرون. اگر خاطرتون باشه اوایل پرونده گفتم این قتل خبرش خیلی پیچید، خیلی برای همه ناراحت کننده بود و جزو پرونده هایی بود که خیلی، حالا نمیشه کلمه ترند رو براش به کار برد، ولی چرا دیگه، تو دنیای جنایی خیلی ترند شده بود و خیلی ها شکایت کردن به این حکمی که قانون به اولگ داده، به این که بابا این زن اینجوری انقدر بیرحمانه اوایل جوونیش بود، تیکه تیکه شده، به قتل رسیده و تمام مدت مورد ابیوز و شکنجه داشته قرار میگرفت، حالا شکنجه های روانی بیشتر زیر دست اولگ. ولی اگر فکر کردید که پلیس و قانون میخوان به حرف مردم گوش کنن، کاملا در اشتباهید. خانواده آناستازیا شکایت داشت روی حکمی که به اولگ دادن، اما پلیس اصلا اهمیت نمیده. حتی خیلی از خانوم‌ها بعد از این اتفاق میان و رسما از اولگ شکایت میکنن، میگن ما هم مدت‌ها مثلا تحت ابیوزهای این آدم بودیم، مدتی با این آدم توی رابطه بودیم، به این دلایل ما از این مرد شکایت داریم. ولی به شکایت اون خانوم‌ها هم رسیدگی نشد و دلیلش واضحه دیگه.
سوای اینکه توی روسیه یه ذره مسائل آبدوخیاری تر جلو میره، اولگ هم خودش آدم بسیار بانفوذیه، جایگاه بالایی داره، دوستان و آشناهای قدرتمندی داره و خب طبیعتاً بهش خیلی توی این پروسه کمک کردن. گفتیم پولم داره، شما پول داشته باش بذار رو مرده برات پا میشه عربی میرقصه. حکمی که بهش دادن که واقعا کم بود. میشه گفت تنها جایی که ضرر کرده بود این بودش که از دانشگاه مستقیم اخراج شد. این آدم اینقدر پرروحه، با اینکه مینیمم ترین حالت ممکن رو بهش حکم دادن بازم تجدید نظر زد روی این حکمش که خب حالا رد شد. چند وقت بعد از خانواده آناستازیا میخواد که منو ببخشید که خب البته این فامیلی قبول نکردن. گفتش که من از کارم خیلی پشیمونم، اگه میتونستم هر کاری میکردم که آناستازیا رو به خانواده‌اش برگردونم. فکت عجیب دیگه‌ای که میخوام توی این پرونده بهتون بگم، حالا اصلا چرت و پرتای اولگو بذاریم کنار، سلول و زندانیه که به اولگ دادن. سلول اولگ اصلا شبیه زندان نیست و امکانات رفاهی خیلی زیادی داره. دیواراش با کاشی‌های مرمر پوشیده شده، یه شومینه توی سلولش داره تا هوای داخل رو گرم نگه داره، یه کتابخونه به چه بزرگی داره که پر از منابع و کتاب‌های مختلفه، میز غذاخوری داره، یخچال و تلویزیون داره، یه اتاق با میز بیلیارد برای بازی کردن با بقیه زندانی‌ها داره و هر وقتم که بخواد میتونه بره سیگار بکشه. صادقانه بخوام بگم وضعیت سلولش از وضعیت زندگی خیلی از ماها اوکی‌تر و لاکچری تره. آخرین اخباری هم که ازش هست وکیلش بود که توی یک مصاحبه‌ای چند وقت پیش میاد میگه که موکلم شکایتی راجع به زندان و وضعیتش توی زندان نداره، اما در رابطه با حکمش چرا ناراضیه، حکمش عادلانه نبود و باید حکم کمتری میگرفت. واقعا منت به سر ما گذاشتی که از وضعیت زندانی که توش میز بیلیارد داری و سیگار میکشی و شومینه داری و کتابخونه و تلویزیون و همه چی داری شکایت نمی‌کنی. anyway قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم یه چند ثانیه راجع به قربانیمون صحبت کنیم. آناستازیا رو با لباس سفید خاک کردن چون خانواده‌اش همیشه دوست داشتن اون ازدواج خوب و موفقی داشته باشه که خب این رویا هیچ وقت به حقیقت تبدیل نشد. آناستازیا یک زن، خواهر و دوست مهربون، تلاشگر و باهوشی بود که آینده درخشانی در پیش رو داشت، اما قربانی کنترلگری شخصی شد که با تمام وجود بهش اعتماد کرده بود و به خاطرش به همه چیز حتی خانواده خودش پشت کرده بود. یادش زنده و گرامی. پرونده امروز هم به اتمام رسید. پرونده استاد کنترلگر متجاوز چوسوی که در آخر هم گند زد به زندگی یک زنی که آینده واقعا درخشانی داشت و داغی که رو دل خانواده‌اش گذاشت. خیلی منو هرس دادیم شخصیت پروفسور، نمیدونم چرا اصلا عکساشو میدیدم یا یه سری فیلم‌ها و رول پلی و اکتاشو میدیدم یه دونه بزنم پس کلش. بیا برو بابا. آدمایی که هیاهوی الکی دارن و من همیشه میگم شعور، انسانیت، اینا چیزهایی نیست که مدرک تحصیلی به شما بده. من آدم دیدم 10 تا دکترا داره، 10 تا پی اچ دی داره ولی چوز حالیش نمیشه. و برعکس افرادی رو دیدم که بی سوادن اما انقدر انسانن، انقدر باشعورن، انقدر باهوشن، آدم اصلا پراش میرزه. یعنی فقط طرف اینجوریه که حالا تحصیلات آکادمیک نداشته. و این پروفسور قاتل چوسو هم صرفا به واسطه این که چندین و چند سال توی دانشگاه تدریس میکرده و حالا بلا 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 فلان تا مدرک داشته و کتاب نوشته، ترجمه کرده، جایزه گرفته، قرار نیستش که واقعا شخصیت به همون انزه مدرک ها شخصیتش هم بالا باشه. anyway مرسی با من تا اینجا همراه بودید. اگر هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید و پرونده های جنایی رو دوست دارید و از پرونده امروز هم خوشتون اومد، خیلی ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر یادتون رفته لایک کنید، لایک شما خیلی انرژیه. منتظرم کامنتاتون رو راجع به این پرونده بخونم. تک تک کامنت ها خونده میشه، حتی اگر فرصت نکنم بهشون پاسخ بدم. دمتون گرم که همیشه انرژی این کانال هستید و به زودی با این پرونده دیگه میام سراغتون.